500 میلیون دلار ثروت خالص رونالدو حدود 450 تا 500 میلیون دلار تخمین زده شده است. او بخش زیادی از این ثروتش را ماشین‌های لوکس و ساعت‌های لاکچری تشکیل می‌دهد. رونالدو از دیرباز همیشه علاقه زیادی به خرید خودروهای لوکس داشته و پارکینگ او معمولاً مملو از ماشین‌های منحصر به فرد، خاص و البته گران قیمت بوده. این خودرو بوگاتی لاوتیور است و رونالدو برای خرید آن مبلغ 11 میلیون دلار که به دلار 50,000 تومان میشه 550 میلیارد تومان صرف کرده. این سوپر خودرو برای نخستین بار در نمایشگاه ژنو 2019 رونمایی شده. موتور این خودرو با قدرت 1500 به اسب خور بوده و تا 420 کیلومتر بر ساعت هم قابلیت حرکت دارد. از این خودرو فقط 10 عدد تولید شده و یکی از آنها دست اسطوره فوتبال یعنی رونالدوست. البته ثروت اصلی رونالدو بانو جورجینیا است. جالب بدونید گرانترین هدیه‌ای که رونالدو دریافت کرده از بانو بوده که این هدیه یک خودروی مرسدس بنز جی واگن بوده که قیمت حدود 93,000 پوند داشته و خودروی گران قیمتی به شما می‌رود. رونالدو این ماشین رو کادو پیش شده برای تولد 35 سالگی خود دریافت کرده بود و سورپرایز شد. حالا نوبت میرسه به ساعت‌های گران قیمت و لاکچری رونالدو. اگه تا اینجا از ما راضی بودین حتما این ویدیو رو لایک کنید و ما رو سابسکرایب. رونالدو ساعت‌های لوکس زیادی خریده، اما کدوم ساعت گرون‌تره؟ نظر شما چیه؟ خوشحال میشم نظرتون رو تو کامنت‌ها به من بگین. بعضی از ساعت‌های رونالدو حتی گرون‌تر از یه ماشین و حتی یه خانه هستن. در ادامه چند تا از گرون‌ترین ساعت‌های رونالدو رو بهتون معرفی میکنم. اما اولین ساعتی که رونالدو گرفته که گران قیمت به حساب میاد، ساعت برگو کلاسیک گراند کامپلیکیشن دابل توربلین. پیش بینی میشه قیمت این ساعت حدود 800,000 دلار آمریکا باشه. و اما گران قیمت ترین ساعتی که رونالدو تا حالا دریافت کرده و داره جراد پرگو پلانتاریوم تروی اکسیر هستش. این ساعت حدود 2 میلیون دلار آمریکا تخمین زده شده. خوشحال شدم که تا اینجا همراه ما بودید، اما به احتمال بسیار زیاد هممون دوست داریم جای این بازیکن بزرگ باشیم. دوستان تو کامنت بهم بگین دلیل اصلی که دوست دارین جای این اسطوره باشین چیه.